ما دو اپوزیسیون داریم، یک شاهزاده رضا پهلوی و دیگری که ساخته جمهوری اسلامی است. اپوزیسیون جمهوری اسلامی پنهان و نهان خواهان بقای آن حکومت دیکتاتور است. با آن بخش کاری ندارم، اما برنامه عملی ملیگرایان برای انقلاب ملی چیست؟ احزاب، انجمن‌ها و اندیشکده‌هایی که تفکرات ملی دارند و حامی شاهزاده رضا پهلوی هستند فقط یک سری اسامی دهن پرکن هستند و برنامه و استراتژی عملی برای سرنگونی جمهوری اسلامی ندارند یا این گونه نیست و برنامه دارند. ملت تا کی باید چشمشان به اپوزیسیون ملی باشد و انقلابی شکل نگیرد؟ اپوزیسیون موتور انقلاب را روشن می کند یا مردم هستند که باید حرکتی بکنند و اپوزیسیون آنها را حمایت و هدایت کند؟ این موضوع این قسمت از برنامه وضعیت قرمز است. مهمان این قسمت نجات بهرامی است. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. نجات، تصور میکنی که ما ملیگرایان برای انقلابی که مردم دارن رقم میزنن، کسانی که فعال سیاسی هستن، انجمن‌ها، نمیدونم اون احزاب و اینا، برنامه‌ای دارن یا اینکه نه همه موندیم که مردم یه حرکتی انجام بدن؟ ابتدا من باید این مسئله رو اشاره کنم، در واقع با اجازه شما یه تصحیح اینجا انجام بدم. بحث اپوزیسیون یک مقداری بین بسیاری از رسانه‌ها در سوشال مدیا، بین برخی از شهروندان و مخصوصا از طرف کسانی که در واقع به صورت یک برنامه نرم و خزنده دنبال زدن اپوزیسیون هستن. اینجا طبیعتا منظورم این نیست که شما هم جز اونها هستید، ولی بسیاری که دنبال زدن اپوزیسیون هستن به یک شکلی این مسئله رو مطرح میکنن که انگار یک اپوزیسیون یک موجودی هست، یک میزی داره و روی این میز هم برنامه‌ای داره و به راحتی میتونه گام به گام، استپ بای استپ برنامه‌اش رو پیش ببره، رژیمی رو سرنگون کنه و یه رژیم جدید رو مستقر کنه، اما این کار رو به دلایلی نمیکنه. من برای اینکه این تصور یه مقدار اصلاح بشه ارجاع میدم به مقایسه با اپوزیسیون کشورهای دیکتاتوری دیگه. ببینید واقعا در قبال کشوری به نام کوبا که یک دیکتاتوری نیم قرنه در اونجا حاکم هست و این دیکتاتوری برخلاف جمهوری اسلامی انقدر هم پولدار نیست که شاخه‌های خودش رو، بالهای خودش رو، نفوذی‌های خودش رو در مدیای غربی، در بین مثلا اپوزیسیون، بین دیپلمات‌های غربی، تینک تانک‌ها بگسترونه. با این وجود شما نگاه کنید ببینید اپوزیسیون کوبا چجوری برنامه ریخته، چجوری رژیم رو عوض کرده، رژیم رو تحت فشار گذاشته. کشورهای دیگه داریم، کره شمالی داریم، ونزوئلا داریم، با اینکه کل دنیا رفتن پشت اپوزیسیون ونزوئلا و حتی این اپوزیسیون رو به عنوان حکومت جدید بسیاری از کشورها به رسمیت شناختن، بهشون سفارت دادن، ولی باز اون اتفاقی که باید نیفتاد. من این مقایسه ها رو میگم که به قول معروف یه مقدار مسئله اصلاح بشه و اپوزیسیون و اینکه با یک حکومتی در سر و کار داریم که در واقع مجال هیچ نوع ارتباط با داخل و شبکه سازی رو هم نمیده. اینه که علی‌رغم اینها با وجود این شرایط به نظر من اپوزیسیون ملیگرا، چون برنامهش مشخصه، رهبرش مشخصه، چشماندازی که برای مردم ترسیم میکنه مشخصه، بسیار دموکراتیک هست. یعنی چیزی که به مردم میگه اینه که اگر رژیم چنج بشه خب اون چیزی که مردم رأی بدن، شکل حکومت و چیزهای دیگه سر کار میاد و به نظر من اپوزیسیون بسیار موفقی هستش که همچنان هم خب قابل مقایسه با جریان‌ها و گفتمان‌ها و اون چیزی که شما گفتید اپوزیسیون جمهوری اسلامی ساخته، خب اصولا اینا قابل مقایسه نیستن. اما اون چیزی که هست، مسئله اصلی در ایران و در داخل کشور رقم میخوره. یعنی چیزی نیست که از بیرون اتوماتیک یک دکمه رو اپوزیسیون بتونه فشار بده و داخل اون اتفاقاتی رو که مد نظر هست بیفته. من چند تا نکته رو لابلای صحبتات بگم که بعد سوال بعدیمو بپرسم. به جای خیلی خوشگلی رسیدی در مورد رسانه‌های مثلا صحبت کردی. خب من کاری به رسانه‌های فارسی زبان سعودی ندارم، اونا هدفشون مشخصه که پولشون از جایی که میاد هدف رو اون مکانی که پول رو ارسال کرده مشخص میکنه که قاعدتاً در راستای اهداف ملی ما ایرانیان نیست. اما در مورد خودم من بر این باور هستم که باید نقد بکنم. من
خودمون رو بیشتر از 57 یا فرقه جنون نقد میکنم، به این خاطر چون که فردای ایران رو ملی گرایان و مردم ایران قرار بسازند، نه افرادی که فاند میگیرن و نمیدونم متکدیگری میکنند، یعنی تکدیگری میکنن در سیاست و در از کشورهای دیگه تکدیگری میکنن واسه کمپین هاشون. با اونا کاری ندارم. بعد در مورد بحث اپوزیسیون که گفتی، به هر حال 45 ساله که اپوزیسیون ملی داره فعالیت میکنه. دو نسل یعنی دو دیدگاه داریم. یک دیدگاه که اپوزیسیون کلاسیک هستن که بزرگترین کاری که انجام دادن و مهمترین کاری که در این 45 سال انجام دادن این بوده که آقا فرهنگ ملی گرایی و هویت ملی رو زنده نگاه داشتن. در اپوزیسیون شاهزاده رضا پهلوی رو تنها نذاشتن. تا امروز ماهایی که نسل جوان هستیم، نیروهای جوان هستیم که رسیدیم به این قضیه که آقا ملی گرایی چه اهمیتی داره و باید کنار شاهزاده باشیم و تنها آلترناتیو شاهزاده است. بتونیم بیایم این پست سیاسی رو تحویل بگیریم. حالا در هر جایی که هستیم تحلیلگریم، نمیدونم نظریه پردازیم، فعالیم، روزنامه نویس هستیم، هر چی که هستیم بیایم آقا سر جای خودمون بیستیم و شروع کنیم فعالیت کردن. الان با اون نسل کلاسیک کاری ندارم، به هر حال کولت سن دارن و همین که تا اینجا 45 سال تونستند بدون هیچ رسانه‌ای، بدون هیچ گونه محوریت بودنی بقا بدن این تفکر و گفتمان ملی رو که امروز بتونه این گفتمان غالب باشه، کار بزرگ و عظیمی است. اما با اون بحث مقایسه من اصولا با مقایسه کردن یکم مشکل دارم، به این خاطر که از لحاظ جغرافیایی، از لحاظ قومیتی، نمیدونم خرد فرهنگ هایی که ما در ایران داریم، حتی از لحاظ محیط زیستی، تمام این یعنی جغرافیا، خرد فرهنگ، نحوه پوشش، خورد و خوراک، نمیدونم همه این چیزا دست به دست همدیگه میده که فرهنگ کشورها با یکدیگر فرق بکنه. قاعدتاً فرهنگ‌های مختلف، اتفاقات مختلف، تاریخ و گذشته مختلفی که کشورها دارند به نظر من قابل مقایسه نیست. حالا خیلی‌ها مقایسه می‌کنن، من به شخص مقایسه نمی‌کنم، ولی اون نکته‌ای که گفتی اپوزیسیون ملی دموکرات هم هست که خیلی نکته باحال و خوبی بود. اینو حتما بهش خواهم پرداخت داخل سال بعدیم که پس چطوره که فرقه جنون میان بحث راست افراطی رو مطرح می‌کنن. الان میگه آقا اپوزیسیون موفقی داریم. من هم مثل شما موافق هستم که اپوزیسیون ملی موفقی داریم. الان نجات بهرامی، این اپوزیسیون موفق ملی چه کار کرده؟ چه برنامه‌ای داره؟ مرگ ابراهیم رئیسی یک تمرین میتونه تعریف بشه، یه مانور تعریف بشه برای روزی که سید علی خامنه‌ای میمیره. الان روزی که سید علی خامنه‌ای مرد، تصور میکنه اپوزیسیون چه کار میتونه بکنه؟ مردم کف خیابان دوباره آمدن، اپوزیسیون چه برنامه‌ای داره؟ آیا کارگروه‌هایی شکل گرفته؟ آیا کارهایی کرده؟ قبل از اینکه پاسخ بدی یه نکته هم بگم در طول این برنامه، به این خاطر که نجات بهرامی کانال یوتیوبش رو راه انداخته و در کانال یوتیوبش روزانه یا یه روز در میون داره برنامه میده بیرون، تحلیل میکنه، گزارش میده و صحبت‌هایی که داره رو با شما در میون میذاره. آدرس کانال یوتیوب نجات بهرامی رو میذارم که هم حمایتی ازش کرده باشم، هم آگاه بشید که بدونید که میتونید کانال نجات بهرامی هم دنبال بکنید. باید بتونیم یک حلقه‌ای تشکیل بدیم که بدون اینکه هیچ هماهنگی باشه، بدون اینکه هیچ نمیدونم تحریریه باشه، یک رسانه اینجور درست بکنیم و شکل بدیم و به هر حال از تک تک بچه‌هایی که وارد یوتیوب میشن هم حمایت میکنم، هم معرفیشون میکنم، هم اینکه هر کاری که از دستم بر بیاد انجام میدم، چه برسه به نجات بهرامی که ارادت خاصی بهش دارم. میشنوم پاسخ تو نجات جان. متشکرم محمد گرامی، هم بابت نکات خوبی که گفتی، هم اشاره‌ای که به کانال بنده داشتی. من راجع به اپوزیسیون این رو باید خدمت مخاطبین کانال شما عرض کنم که نوع اون رژیمی، مدل رژیمی که یک اپوزیسیون با اون درگیر هست، در شکل دهی و در تعریف مأموریت‌های اون اپوزیسیون بسیار بسیار موثره و تا حد زیادی حتی میتونم بگم که اصولا دو تا اپوزیسیون که با دو رژیم متفاوت دست به گریبان هستن شاید 100% با هم متفاوت هستن به خاطر اون کار ویژه هایی که در مواجهه با اون رژیم دارن. اگر رژیم توتالیتری هست که در داخل کشور امکان هیچ فعالیت میدانی، هیچ سازماندهی و هیچ کمپین کردنی رو نمیده، وقت این اپوزیسیون که با چنین رژیمی مواجه است، خب مأموریتش میچرخه به این که از اون تضادهای درونی، مشکلاتی که درون کشور هست استفاده کنه سر بزنگاه‌ها. و مثلا وقتی بنزین گرون میشه، مردم جرقه‌ای زده میشه و مردمی که ذاتاً معترض هستن به خیابون میریزن و اونجا باید استفاده کنه. و اینجا اشاره خوبی کردی در سوالت، اینکه ابراهیم رئیسی هلیکوپترش سقوط کرد و در ظاهر شخص دوم جمهوری اسلامی بود و کشته شد و اپوزیسیون خب آماده نبود. اینجا ببینید چیزی که مهم هست اینه که
هم خود حکومت، هم اپوزیسیون، هم تحلیلگران حوزه ایران میدونن که وقتی نارضایتی مثل یک انباری متراکم شده، مثل یک دیگ جوشانی که به هر حال درش هم باز نیست و هر لحظه احتمال انفجارش هست، در چنین شرایطی وقتی اون حکومت قرار داره، اپوزیسیون اینجا باید مترصد اون فرصت ها باشه، اون جرقه ها باشه و براش حداقل به صورت یعنی بیرون از کشور یک اون تسلط رسانه‌ای، تسلط تبلیغاتی، حمایت از اون آسیب دیده هایی که به خیابان میان و معترض هستن و مثلا بازداشت میشن، خانواده هاشون تحت فشار قرار میگیره، مجروح میشن، کشته میشن، خانواده های کشته شده ها. این غیر از این مسئله اپوزیسیون نمیتونه وارد کشور بشه و در داخل کشور رهبری رو، حتی رهبری میانی رو سازمان بده. چرا که اون رهبری میانی از اونجایی که زیر ضرب یک حکومت با نیروی پلیسی و سرکوب خیلی گسترده است، یا سرکوب میشن، آسیب میبینن، از بین میرن، و یا اینکه استحاله میشن و حکومت اینها رو با شل کن سفت کن در واقع متعلق به خودش میکنه و در واقع تبدیل میشن اون آدمهای داخل به کسانی که چوب لای چرخ براندازی رژیم میگذارن. در نتیجه من این رو، شاید مقدمه طولانی بود، توضیح دادم که این رو بگم که در مواجهه با چنین رژیمی کسی که میاد میگه که رهبر من در داخل، رهبر من تو زندانه، این یا نفهمه، واقعا نمیفهمه سیاست رو، رژیم‌های سیاسی رو نمیشناسه، و یا اینکه نه، اصلا هدفش اینه که جمهوری اسلامی سرنگون نشه، داره بازی میکنه. هدفش اینه که این رهبری فیک و رهبری متعدد و اینها رو به وجود بیاره که رهبری اصلی شکل نگیره. اینکه در چنین شرایطی باز برمیگردم به سوال اصلی که اپوزیسیون باید چیکار کنه، همون مسائلی که من اشاره کردم. یکی اینکه از اون حربه تبلیغاتی و گفتمانسازی استفاده کنه، مانع شکلگیری و گسترش گفتمانهای فیکی بشه که پشتش خدمت به رژیم حاکم هست. این وقتی یه گفتمان فیک میاد، یه 2 تا میشه، 3 تا میشه، مردم سردرگم میشن. وقتی اون جرقه ها مثل بنزین زده میشه، مردم جهتشون رو نمیدونن. اگر اپوزیسیون قبلش این کار رو کرده باشه، در جرقه های بعدی، در انفجارهای اجتماعی بعدی، در خیزش های بعدی، مردم جهت رو میدونن، یعنی اون نیرو در داخل کشور آزاد میشه. و اگر من و شما، محمد تنگستانی، نمیدونم ایکس، ایگرگ، فلان گروه، فلان نیروی سیاسی در خارج، فلان شبکه تلویزیونی، هر کسی جهتی نده و بخشی از جمعیت رو این بر اون ور نفرسته، در زمان اون انفجار اجتماعی و اون خیزش اجتماعی مسیر مردم مشخصه و ضربه نهایی رو به رژیم میزنن. اپوزیسیون ملی بهترین کاری که کرده، گفتمانهای تقلبی، فیک و گفتمانهایی که در پوشش اپوزیسیون دارن به جمهوری اسلامی خدمت میکنن، اینها رو رسوا کرده. از اون طرف خب ارتباط خیلی زیادی با مردم داخل داره. ما علیرغم به اینکه گفتم رژیم توتالیتر، سرکوبگر، اجازه هیچ تحرک و هیچ بروز و ظهوری رو در داخل نمیده، ولی ببینیم زندانیان سیاسی مشهور و شجاعی در داخل کشور هستن که عملاً و علناً پشت اپوزیسیون ملیگرا و حتی پادشاهی خواه هستن. کسانی مثل فاطمه سپهری، کسانی مثل منوچهر بختیاری، خالد پیرزاده، رضا محمد حسینی، آرشام، خیلی کسانی هستن که در هجوم اون به هر حال رسانه‌های غالب و اون چهره سازی‌ها تا حدی سعی میشه که اسمشون فراموش بشه. خب نگاه کن نجات، تمام صحبتایی که داری میگی من موافق گفتهات هستم، با گفتهات هیچ مشکلی ندارم، ولی خب در مورد این که الان گفتمان غالب گفتمان ملی گرایی هست، هم کاملا با شما هم عقیده و هم نظر هستم و بر این باور هستم که گفتمان ملی گرایی گفتمان غالب امروز ایران است. ولی خب الان داریم میبینیم که بعد از بیرون اومدن مسعود پوزیده، اصلاح طلب‌ها شروع کردن به مثلا موتورشون رو شروع کردن خیلی با سرعت بیشتر در رسانه‌های فارسی سعودی یا در رسانه‌های غیر فارسی زبان خارج از کشور دارن خب فعالیت‌های خیلی زیادی میکنن، دارن تخریب میکنن و
قدرت هم دارن، میتونن موفق بشن، میتونن این گفتمان غالب رو دوباره ببرن پایین. چرا؟ به این خاطر که در چند دهه گذشته تولید فکر کردن، تولید آثار هنری کردن در حوزه سینما، موسیقی، ادبیات، نمیدونم و خیلی چیزهای دیگه تولید فکر کردن. الان جوونی که میاد کف خیابون فریاد میزنه رضا شاه روحت شد، خاندان پهلوی رو فریاد میزنه، شاهزاده رو فریاد میزنه، وقتی برمیگرده داخل خونش بعد بشینه فیلمی رو نگاه کنه که یا تفکرات چپ اونو ساخته یا تفکرات اصلاح طلبی اونو ساخته. وقتی که میخواد بشینه کتاب بخونه بعد کتابی رو بخونه که بر اساس تفکرات چپ نوشته شده. اینها همه باگ هایی است که اون اگر هوشیار نباشیم، یکی از دلیل هایی که مثلا من خیلی خوشحالم که تک تک بچهای ملیگرا میان در کانال در یوتیوب فعالیت میکنن، مثل خودت که اومدی کانالت رو راه انداختی، اینه که آقا ما میتونیم با این برنامه‌ها اون گفتمانه رو بالا نگه داریم، اون گفتمانه رو عمومی بکنیم، اون گفتمانه رو بیایم پرورشش بدیم، بزرگترش بکنیم. چرا؟ چون همون برنامه‌ای که شما داخل کانال یوتیوبت میسازی، دیگری در کانال یوتیوبش میسازه، تولید محتوایی است که وقت اون جوون رو میتونه به درستی پر بکنه. هرچند که اصلاح طلب ها، فرقه جنون با کیفیت های بهتر میان، چون پول دارن، فاند دارن میگیرن. جمهوری اسلامی نمیدونم نفت من و توی ایرانی زیر پولش زیر تو جیبشه، خرج میکنه که برنامه با کیفیت بسازه، بعد از این طرف نمیدونم زمین بچه‌های ما رو هم وارد زمین خودش بکنه و بهره برداری بکنه، نمیدونم به نفع خودش اون برنامه رو حالا تو چه داخل تدوین چه هر جای دیگه جمع بکنه، یا اینکه مثلا افرادی که عملاً باید الان صدای منو دارید الان؟ من چند ثانیه صدا تو از دست دادم، الان هست. اوکی. یا یکی از مثلا کارهای، یکی از ترفندهای امنیتی که اطلاعات سپاه یا نمیدونم سیستم امنیتی جمهوری اسلامی داره میکنه، چون یک سیستم امنیتی که در جمهوری اسلامی نیست، چندین سیستم امنیتی هست که باگ‌های امنیتی خودش رو بگیره. هرچند که مثلا موساد یا سیستم های امنیتی امریکا و فرانسه و اینا قشنگ حیات خلوتشون اونجا در حوزه امنیتی نتونسته موفق باشه، ولی تونسته در اپوزیسیون رخنه بکنه، تونسته یک سری اتفاقات فیک رو در اپوزیسیون رقم بزنه، افرادی رو تزریق بکنه، یا اینکه فردی که حالا خانوادگی کسی است که یکی از عزیزان جانباخته است، مثلا آتش شاکرمی رو دارم مستقیما میگم آتش شاکرمی الان هنوز وقت جیشبوس لالاشه. چجوری این بزرگش میکنن، پروموتش میکنن که بیاد به کسی مثلا علی کریمی که یکی از اسطوره‌های ورزشی مملکت ماست اینگونه توهین بکنه، یا اینکه به شاهین نجفی اونگونه توهین بکنه و آنچنان حرفایی رو بزنه. زمان تا 2 سال پیش کی تو رو میشناخت؟ به واسطه به قتل رسیدن خواهرزادت تو اومدی داری سهم خواهی چی رو میکنی؟ دم از چی داری میزنی؟ مقابل چه ملتی ایستادی؟ تا مقابل خواهر خودت ایستادی. به هر حال جمهوری اسلامی داره این کارها رو داره میکنه و داره تلاش میکنه که اون تفکر غالبی که امروز تفکر ملی گرایی است رو پایین بکشه. اگر به نظر من اینه نژاد که اگر ما موفق یعنی اگر تداوم نداشته باشیم، اگر همکاری، همصدایی و همیاری نداشته باشیم، اصلاح طلبها و فرقه جنون که هر دو یک صدا و یک کاسه در حمله کردن به تفکرات ملی و ملی گرایی و شاهزاده رضا پهلوی هستن، موفق خواهند شد. نظرتو بگو تا سال بعدی بپرسم ازت. کاملا درسته، من موافق هستم. من راجع به بحث چهره سازی این رو اشاره کنم که این تصور پیش نیاد. من توییتی هم راجع به علی کریمی امروز زدم، این تصور پیش نیاد که کسانی دیگه، زندانیای دیگر رو ما میگیم نه اصلا اسمشون مطرح نشه. این فرقه جنون به اصطلاح از این مسئله سوء استفاده میکنه، وارونه نشون میده. ببینید من اسم میبرم، از توماج صالحی بگیر، حسین رونقی بگیر، تا اون خانم سپیده رشنو بگیر، همه اینا رو وقتی به اون ابتدای مثلا فعالیتشون، بازداشتشون که برگردیم، تمام چهره‌های ملی و حتی پادشاهی خواه در حمایت از اینها توییت زدن، در حمایت از اینها بیانیه دادن. شاهزاده رضا پهلوی اصلا آرشیوش رو نگاه کنی حتی از کمونیست هم حمایت کرده. اما بعدن چی شده که یک سری اینها رو میان به یه شکلی بولد میکنن و بقیه رو بایکوت میکنن که واکنش کاربران عادی ملیگرا و پادشاهی خواه رو به دنبال میاره. طبیعی هم هست. یعنی مثلا میان اینها یه دفعه ما میبینیم تا فاطمه سپهری سینه‌ش رو شکافتن، عمل قلب باز کرده با اون سن و سالش، با اون وضعیتش،
از بیمارستان مستقیما بردنش زندان وکیل‌آباد مشهد که آدم سالم هم اونجا دوام نمیاره. بعد اینا حالا یه خبری اشاره میکنن و میگذره، ولی در کنارش مثلا میان اون افرادی رو که اسم بردم هیچ اتفاق خاصی هم براشون نیفتاده و البته خب زندان یک روزش هم زندانه. من خودم 2 بار که بازداشت شدم عمودی رفتم افقی برگشتم. واقعا زندان سخته و همه کسانی که برای مبارزه با جمهوری اسلامی تو زندان هستن عزیزن و محترمن و همونطوری که اشاره کردم ملی‌گرا و پادشاهی‌خواه از همه اینا حمایت کرده. بعد که اینها میان این استاندارد دوگانه رو، این بایکوت یه سری و پروموت عجیب و خیلی بیش از حد سری دیگر رو در دستور کار قرار میدن و رسانه‌های پرمخاطب و ماهواره‌ای و با بودجه‌های هنگفت یا با مالیات دهنده‌های مثلا خارجی دست اینهاست، خب طبیعیه که اون من تحملم بیشتره، خودخوری میکنم، اما اون کاربری که با اکانت مستعار با اسم مستعار اومده دیگه تحمل نمیکنه و اینها رو به فحش میکشه. بعد اینها میان میگن که همینم استفاده میکنن، میگن که بله ما توماج صالحی رو که خبرشو کار کردیم بقیه اومدن فحش دادن پادشاهی خواه، چون میگن که هیچ کس مطرح نشه فقط شاهزاده مطرح باشه. یعنی باز در مرحله دوم هم اینها بدذاتی و بدجنسی رو به حد اعلای خودش میرسونن. قضیه رو از اون ابتداش نمیان تحلیل کنن که چی شده که اینجا به اینجا رسید. چرا توماج صالحی مورد حمایت همه بود، همه براش توییت زدن، پادشاهی خواه، شاهزاده، دوستای شاهزاده، اطرافیانش، پس چرا الان اینا کار رو به جایی رسوندن که به این نقطه رسیدیم؟ یعنی واقعا عین سال 56 و 55 و بعدش 57 که این فرقه ها، این گروه های 57 بی اخلاق ترین آدم ها بودن و بدترین و نمیدونم شنیع‌ترین روش ها رو برای مبارزه با پهلوی، حکومت توسعه گرای پهلوی به کار بردن. حتی سینما آتیش زدن، آدما رو جزغاله کردن، انداختن گردن پهلوی. الان هم اینا انگار از دماغ همونا افتادن. یعنی نسل جدیدتری ان، جوانتری ان، ولی 57 ان. به سن و سال یارو میگه من 57 اصلا به دنیا نیومده بودم. تفکر 57 ریشه در 57 داره. کسانی هستن که بله سنشون به اون زمان نمیرسه ولی واقعا 57 هستن. قضیه‌ای که من خواستم باز کنم و خیلی این مسئله واقعا اگر یه ذره وجدان داشته باشن این کسانی که مقابل نیروهای ملی هستن، این رو خب بحث وجدانی هم نیست، اشاره کردم که واقعا دنبال پراکنده کردن نیروها و پراکنده کردن متعدد شدن رهبری هستن. اینا در سال 57 1000 تا گروه بودن، همه هم روشنفکر، کراواتی، همه هم مثلا 70 سال سابقه مبارزه دارن، بل دارن، آخر سر اومدن پشت سر یک آخوند شپشوی متحجر عقب مونده‌ای به نام خمینی قرار گرفتن و بعد پیروز شدن. یعنی تا سال 57 که تو پاریس خمینی رو نیاوردن و همه باش بیعت نکردن هیچ موفقیتی نداشتن، علاوه بر اینکه شاه اصلا سرکوبگر نبود مثل جمهوری اسلامی. خب حالا اینجا میگیم که دیدید که تجربه 57 خودتون وقتی رهبری مشخص و واحد شد و مردم تکلیفشون مشخص شد اون موقع به پیروزی رسید. الان بیایید شما خودتون تو نظرسنجی خودتون دارید میگید شاهزاده خیلی با اختلاف اوله تو محبوبیت و تو شناخت و تو فلان، چرا نمیایید پشت سرش؟ بعد میان در یک جواب سفسطه آمیز میگن که چون 57 رفتیم پشت یکی دیکتاتوری شد، الان هم بریم پشت یکی دیکتاتوری میشیم، پس باید همه رهبر باشیم، رهبر منم، رهبر توی، رهبر تو زندان، رهبر تو نمیدونم کافه است، رهبر تو فلان. اینجا هم باز یک سفسطه و یک دروغ شنیعی تو این حرف است. محمد عزیز اونا که این حرفا رو میزنن که اصولا خب همون متکدی‌های سیاسی هستن، مسیح علی‌نژاد و امثال هم هستن. اینو اشاره کنم که ببینید اون سال 57 رهبری واحد باعث نشد که انقلاب شما بعداً منحرف بشه و غیر دموکراتیک بشه. اون موقع سال 57 اصلا خود اون گروهایی که رفتید پشت خمینی خودتون دنبال دموکراسی نبودید. یه طیفتون که دنبال جامعه بی‌طبقی توحیدی بود، یه طیف دیگه جامعه بی‌طبقی غیر توحیدی. این اصلا نه دموکراسی توش بود نه آزادی. چه خمینی رهبر میشد، چه نمیدونم کیانوری رهبر میشد، چه فرخ نگهدار رهبر میشد، فرقی نمیکرد، چه رجوی رهبر میشد. اتفاقا شانس آوردیم. بعضیا میگن که دارید جمهوری اسلامی رو من از این چیزا نمیترسم، با ادله اثبات میکنم. من علوم سیاسی خوندم، سالها کل زندگیم علوم سیاسی خوندم. اگر فرقه های دیگه 57
غیر از خمینی رهبری پیروز میشدن بر دیگری و رهبری رو به دست میگرفتن، ایران از اینی که هست خیلی بدتر بود. یعنی ما شانس آوردیم آخوند اومد که آخوند وقتی که سختیش میشه از تو جیبش یه فتوای جدید، یه نرمش قهرمانانه یا حداقل مالکیت رو به رسمیت میشناسن در اسلام. اینها اگر رهبری رو به دست میگرفتن از خمینی میقاپیدن، خمرهای سرخ میشدن و ایران کامبوج میشد، نصف ایران رو میکشتن. یا مدلش معلومه دیگه، اینا اردوگاه اشرف تو عراق یا تو آلبانی درست میکردن، کل کشور رو اردوگاه اشرف میکردن. بعد مثلا میان میگن که دیکتاتور شدن جمهوری اسلامی به خاطر اینکه رهبری واحد داشته. نه عزیزم، رهبری واحد نبود، خودتون دنبال. الان اینو میخوان بیان تأمین بدن که اگه همه بریم پشت سر شاهزاده، آقا اصلا رهبری نه، اصلا سخنگو بگید، نماینده بگید که مردم در داخل تکلیفشون مشخص باشه، جامعه جهانی هم که یک عنصر و یک المان مهمه اونم تکلیفش مشخص باشه. اتفاقا خیلی از این رهبران غربی میگن آقا شما رهبرتون کیه؟ هر کس میره یه سلفی میگیره، من با فلانی نشستم فلان کردم، به من قول داد که ایران رو تحریم کنه، جمهوری اسلامی رو تحریم کنه، و بعد میره مسخره بازی. خلاصه به این شکل محمد قربونت. من سوال آخرام بپرسم. قبل از که سوال آخرم بپرسم، نجات لابلای صحبتش گفت که این کسانی که فرقه جنون هستن و میگن آقا در 57 ما نبودیم و اینا، اشارهش فکر میکنم به آتش شاکرمی بود، اینا از دماغ آخوند افتادن انگار بیرون. والا من تا جایی که میدونم آخوند دماغ نداره، اما نشیمنگاه بزرگ و گشادی داره، احتمالاً از نشیمنگاه آخوند افتادن امثال آتش شاکرمی. سوال آخری که ازت دارم آقا، این روزها میبینیم که فرقه جنون و جمهوری اسلامی همصدا با هم دیگه بعد از سخنرانی که شاهزاده رضا پهلوی در واشنگتن داشت، هم به شاهزاده رضا پهلوی دارن حمله میکنن و هم به خانواده ایشون، به همسر ایشون و فرزندان ایشون. عکس‌های خانوادگی، عکس‌هایی که در مهمانی و شادی و اینجور چیزها بوده رو دارن میارن و قضاوت‌های بیجا دارن میکنن، توهین دارن میکنن. عملاً فکر میکنی که فرقه جنون و جمهوری اسلامی همصدا با یکدیگر الان شدن، یا اینکه یک هدف مشترک دارن و اون تخریب شاهزاده رضا پهلوی است؟ یعنی سوالم اینه که همصدا هستن، هم پیمان با یکدیگر هستن، یا اینکه نه، چون هدفشون الان مشترکه با یکدیگر به یک نقطه رسیدن و دارن حمله میکنند؟ هر دوی این احتمالات هست، یعنی هر دوش هست. بخشش اینه که خب اینها مثلا مجاهدین خلق، من موضوع مشخصه دیگه راجع به اینها، مجاهدین خلق واقعا تو زمین جمهوری اسلامی بازی نمی‌کنن، واقعا دوست دارن سر به تن جمهوری اسلامی نباشه و جمهوری اسلامی حتما سرنگون بشه. اما اینها هم میان به صورت نانوشته و غیر مستقیم زمین جمهوری اسلامی رو آبیاری میکنن در واقع. اما یه عده دیگه ای از اینایی که اصطلاحاً فرقه جنون به درستی نام گرفتن، اینها واقعا عمدن این کار رو میکنن. اینا میدونن که رهبری واحد شکل بگیره، یک گام بزرگ برای سرنگونی جمهوری اسلامی برداشته شده و در نتیجه نگرانن. بعدم واقعا همه که در خارج از کشور کارگری و نمیدونم کارهایی که به اصطلاح خود ما ایرانی‌ها نون بازوشون رو بخورن و این چیزا رو که مشغول نیستن. واقعا برای یک عده‌ای که اسمشون اپوزیسیونه، اسمشون مثلا رسانه‌ایه، اینها واقعا وجود جمهوری اسلامی و انتخابات بشه تحلیل کنن، بعد دوباره اعتراضاتی بشه، چند نفر کشته بشن، باز برنامه‌هاشون داغ بشه ولی جمهوری اسلامی نیافته. اینها نونشون تو اینه. یه عده از این منظر، یه عده اصلا علقه و علاقه به جمهوری اسلامی دارن. تو مناظره های من چند روز پیش رفتم و واقعا طرف میگه نه جمهوری اسلامی نیافته، چون ما 57 انقلاب کردیم، جمهوری اسلامی رو آوردیم، مرغ یه پا داره، بعد هر کاری جمهوری اسلامی کرد ما پاش وایسیم، ولی این که همه نصف مردم هم بکشه. منظورت مناظره‌ای که با فرخ نگهدار داشتی؟ آره بله. آقا فرخ نگهدار، من این جمله رو بگم، حالا از این فضا صحبت شد استفاده کنم، نخوام برنامه مستقل واسش بسازم، ارزششو واقعا نداره. فرخ نگهدار به باور من کاملا بیشعوره، برگشته میگه که حالا ما رأی دادیم، اگر فردا دیدیم کاری از دستش بر نمیاد خب رأیو پس میگیریم، میگیم آره اشتباه کردیم. مردک داری با جون ملت بازی میکنی. اصلا شما یک حکومتی ببینید، یک افعی خطرناک به شما حمله کرده. من این مثال به ذهنم میرسه. شما سریع در یک واکنش اومدی گلوی اینو گرفتی، گردنشو گرفتی و داری این افعی رو خفه میکنی و میدونی که اگه دستتو ول کنی این نیشت میزنه، حمله میکنه نیشت میزنه. افعی میخواد خفه بشه، تو ثانیه آخر دوباره دستو شل میکنی و دوباره نفس میگیره و جون میگیره از اول. ببینید این مشارکت در سازوکارهای جمهوری اسلامی
که من گذشته خودم رو انکار نمی‌کنم. بارها من شاید 20 بار گفتم، رشته توییت کردم، تو برنامه‌ام گفتم، تو بخشی اون زمانی که ما دانش آموز مدرسه بودیم، خاتمی اومد و رأی دادیم و چند سال بعدم دوباره رأی دادیم، اتفاقا اون زمانها هم مصداق همین شل کردن دست و نفس دوباره به افعی بوده. خب ولی آقا دیگه چقدر اون زمان اتفاقا سپاه انقدر قدرت نداشت، جمهوری اسلامی یاد نگرفته بود همه منفذها رو ببنده، یک راههایی بود که مردم استفاده کنن و واقعا مثلا داشت شرایط اجتماعی کشور حتی تغییر ملموسی داشت. الان جمهوری اسلامی دیگه تجربه کسب کرده، حتی اون امتیازا رو هم نمیده، اما آقای کارکشته فرخ نگهدار با سالها مبارزه میاد و داره به این رژیم خدمت میکنه. به نظر من فکر میکنم مبارزه‌ای که داشته در حفظ نشیمنگاه خودش بوده، وگرنه مبارزه دیگری بعید میدونم حمایت از جمهوری اسلامی و همصدا بودن با کسی که جوانان وطن منو میکشه که مبارزه تعریف نمیشه. 1 دقیقه صحبت پایانی. بسیار ممنون هستم. خب صحبت‌ها گفته آقا شد. تعارف نکن جان نجات، تعارف نکن جان من. صحبت پایانی تو بگو، تعارفو بذاریم کنار. من فدای تک تک شمایی که تو برنامه میایید میشم، قربون تک تکتون میرم، تعارفم نمیکنم واقعا، قربون تک تکتون میرم که انقدر خوشفکر هستید، کنار مردم هستید، صدای مردم هستید، میتونستید تک تکتون منافع خودتون رو در نظر بگیرید، منافع مالیتون رو در نظر بگیرید، اما ترجیح دادید کنار مردم باشید. با برخی از رسانه‌های فارسی زبان سعودی قرارداد تو کنسل کردی که صدای مردم باشی، که کنار مردم باشی. اینها همه واسه من و واسه ملت قابل احترامه. 1 دقیقه صحبت پایانیت، هر چی که داری رو میشنوم. بحث اپوزیسیون رو که در واقع شروع این گفتگوی ما بود، من خب چون خودم یعنی در یک ساختار سیاسی، تشکیلات سیاسی عضو نیستم و می‌نویسم، میگم، تحلیل میکنم چیزایی که درست میدونم، در واقع در اون جبهه تبلیغاتیش هستم، اما واقعیت اینه که تشکیلات سیاسی خوبی از طرف نیروهای ایرانگرا و نیروهای ملیگرا درست شده. دایره رو یه مقداری باید به قول معروف دوستان فعال در شبکه‌های اجتماعی از این طیف خیلی بازتر ببینن، به شکل فرقه در نیان بگن محمد تنگستانی مثلا تو برنامهش دیدم که پرچم کنارش نبود شیر و خورشید پس نفوذیه، نمیدونم فلانی. این رو البته خب اون نیروهای شناخته شده هیچ وقت نمیگن خوشبختانه، اتحاد و همدلی خیلی خوبی دارن. ما از ایران نوین بگیر تا مشروطه بگیر تا گروه‌های دیگه بگیر، چه چهره‌های منفرد و کسانی که به صورت فردی فعالیت میکنن و چه کسانی که در این تشکیلات هستن خیلی زحمت میکشن و واقعا در خارج از کشور با این شرایط زندگی، این که زمان بذاری، پول بذاری، حتی هزینه بذاری و فعالیت کنی برای ایران، چیز ارزشمندی هستش و چیزی هستش که من خودم واقعا بهش نتونستم نائل بشم. اینه که باید از این دوستان حمایت کرد و کسانی که به صورت تشکیلاتی و سیاسی دوست دارن کار کنن، یکی از این گروه ها رو من به عنوان حرف آخر و کلام آخر توصیه میکنم یکی از این گروه ها رو انتخاب کنن و در قالب اون گروه و حزب فعالیتشون رو بکنن که این بهترین خدمت به ایران هست. نجات لابلای صحبتاش اشاره کرد که شاهزاده رضا پهلوی در سالها و سالیان گذشته از هر زندانی سیاسی با هر فکری از کمونیست بگیر تا ملیگرا و اینها حمایت کرده. به باور من حمایت شاهزاده از تک تک زندانیان سیاسی، از تک تک ایرانیان، حمایت پدر از فرزندان است. لایک کنید، کامنت بذارید در این برنامه. در طول برنامه آدرس کانال یوتیوب نجات بهرامی رو گذاشتم، کانالی که تازه شروع کرده نجات، روزانه برنامه‌های تحلیلی واسهتون اونجا داره و اتفاقات، اخبار و مسائل روز رو تحلیل میکنه. حمایتش بکنید. کسانی هم که در ایران هستند مجله تصویری سینما رکس رو دارن نگاه میکنن، شنونده و بیننده برنامه‌ای هستن که من واسهشون میسازم. این پایین لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیا خودتون به اشتراک بگذارید. کسانی که بیرون از ایران هستن این پایین سوپر چت و تانکس رو میتونن بزنن، از مجله تصویری سینما رکس میتونن حمایت مالی بکنن. کسانی هم که از طریق پیپال بخوان کمک کنن، داخل توییتر یا اینستاگرام میتونن دایرکت بدن تا مشخصات پیپال و توییتر رو بهشون بدم. و در پایان ملت شریف ایران، درد و بلاتون به جونم بخوره. ملت شریف ایران بی قضا بلا باشید. ملت شریف ایران مرواتون به همه روزه. جنگ زده تک تک شما محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است.
و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.